میخوایم اینجا یک نکته تاریخی نسبت به قومی از خود خو نسبت به حاضر مردم در خدمت شما بیان کنم که بسیار حائز اهمیت است و شما حتما این رو گوش کده برایش فکر کنین، برایش دیسکس کنین و از او بعد ویدیو رو شیر کنین. جوانها را مخصوصا میگم اونها باید این مطالبی که امروز میخوایم در خدمت شما مطالب مهمه نسبت به مسائل ملتی از خود خو نسبت به مسائل قومی از خود خو ما میخوایم بیان کنیم، این را باید دقت کنیم. شما تو خیلی نزدانی من در تاریخ و خصوصا مومنگانی در منی قومی از منی تاریخی از بسیاری از قهرمانهای ملی تیر شده. وقتی ما علامه سید بلخی رحمت الله علیه را تو منی مینگرنی اونجی عزیزانی من برادرانی من که علامه بلخی بزرگوار منی اشعار شی منی شعرهای شی مو امو صفات های برجسته را که از کربلا گرفته او را در منی شعر میره و امیتر مو میگنی وقتی خالق زاره که در افغانستان شهید شد خلاف ظلم و بربریت آواز بلند کرد. ای بنده خدا و ای شعر او زمان از کربلا اینها سبق گرفتن. از کربلا برای ازنا ایدیل بود، کربلا برای ازنا نمونه بود. قهرمان ملی، خود قهرمان ملی، قهرمان مذهبی آقای شهید مزاری رحمت الله علیه خود چیز سرمشق زندگی شی، سرمشق تحریک شی، سرمشق نهضت چی در افغانستان. مو وقتی توغمونی اینها بزرگوارها الگو کی گرفتن، اینها نمونه کی گیر خود قرار دادن، کربلا را قرار داد. لیکن متاسفانه مو شما توغمونی منی معاشرزمو امی روشن فکر که هستن خلاف ازاداری گپ میزنن، خلاف ماتم گپ میزنن، یا بعضی از اتیستای قومی یعنی قوم پرستا میگنی که در خلاف ازاداری گپ میزنه و زیرا به ازاداری رو میخواه ریشکن کنه که نمیتونه، لیکن بهرحال کوشش خو ناکام کوشش خو را انجام میده. مگه که 14 سال پیش یک عرب امات این کار را انجام داد در سرزمین کربلا، خب کشته شد دیگه، ختم خلاص. یا به عنوان یک عرب ما کربلا را معرفی مونه، یا مگه که مابین دو شهزاده جنگ بود، در حالی که مابین دو شهزاده جنگ نبود فقط، بلکه مابین اقدارهای اخلاقی و اقدارهای انسانی و غیر انسانی جنگ بود. امام حسین طرفدار اقدارهای انسانی بود، یزید طرفدار اقدارهای شیطانی بود. اینها را یک شبهه ایجاد مونه، اینها را یک شبهه در اذهان جوانها ایجاد مونه. موزینا از این آزاد خیالها، از این روشن فکرهای قوم خو ما اینا روشن فکر باید نگی، ما باید بگی روشن خیال. روشن فکر واقعا اونها هستن که کربلا را درک مونن، اونها هستن که تعلیمات اهل بیت علیهم السلام را متوجه مشن. اینها را ما میگی روشن خیال، یعنی اینا خیال باف هستن. مانند یک جوانی که رشد مونه و به بلوغت میرسه، مگه یکی از خصوصیات جوان توهم گراییه، توهم داره در زندگی خیالی زندگی مونه، در زندگی خیال بافی تیر مونه زندگی خوره و در امزی خیالات زندگی خود تیر مونه و از حقایق دنیا، از درک حقایق دنیا ای پس مونه. ای روشن خیال افرادها هم امیت رسه، اینا در توهم مبتلا هستن در نظر از ما، چون اینها ذهنی از اینا مادی گرا موشن، میشلیست هستن. اینها وقتی که کربلا را مینگرده مابین چی ایثار است، کربلا را مینگرده مابین چی قربانی است، مروت است، عشق به پروردگار عالم است. اینها چون یک زندگی بی درد و سر میخواین، یک زندگی که آرامش فقط داشته باشه، یک زندگی که منشی دنیوی سهولیات، دنیوی وسایل زندگی مهیا باشه، اینا او را میخواه. لذا اینها معمولا کوشش مونن این سوال مطرح مونن که چرا امام حسین علیه السلام یزید را اصلاح نکد؟ چرا امام حسین در اقلیت بود، تعداد چی کم بود، 100-200 نفر بود، در مقابل 30,000 نفر امام حسین علیه السلام قیام کرد. خوب مینگرنید که کشته میشه.
اینا از این دید ما تحریک ها را خراب مونه و چون که خودون چی آرام طلب هستند، چون که خودون چی دنیا پرست هستند، هر چیز را در برای شکم نگاه مونن، هر چیز را برای در محدوده مادیات نگاه مونن. لذا وقار یک قوم را، عزت یک قوم را، آبروی یک قوم را اونها را طرفشی اینا توجه نمیده. در حال که در سرزمین کربلا وقتی ما توغ منی امام حسین علیه السلام وقتی میگه حیات من الذله، حیات من الذله و موت را بر زندگی ذلت ترجیح میده، معنیش که مو شما را درس میده که فقط و فقط امی زندگی دنیا در چند روز خوراک، چند روز پرده و خانه و کاشانه و محل و غیره نیه. البته این یک من حیث القوم ما میخواهیم در خدمت شما بعضی مطالب را بگم که به عنوان یک قوم، وقتی یک قوم اگر میخواه صاحب اقتدار شونه، صاحب اقدار شونه، او باید ما بین از قوم حتی اگر در اقلیت هم باشه، در مقابل چی ظالم ها تعداد چی زیاد هم باشه، در بسیار موارد امی اقلیت ها اگر ای اقدارها ما بین چی بود و او ایدیل کربلا گیرز نباشه، اینا شکست نمخره، بلکه اگر شهیدم شونه اینا فاتحه، اگر ببره خواوا برده دیگه یعنی کامیاب شده. لیکن اگر به ظاهر شکستم بخوره ورمومگی شکست نمگی. مانند امام حسین علیه السلام در سرزمین کربلا هرچند که شهید شد، هرچند که به دردناک حالت به شهادت رساند، خود چی رو و یاران چی رو و خواهر و اهل حرم را اسیر کردن، لیکن از من بنابر عقاید ازمو، بنابر عقیده ازمو، بنابر ازو ماهیت کربلا را که وقتی مو مد نظر میگیری امام حسین رو مومگی کامیاب شد. ای اقلیت را که در مقابل اکثریت بود، ای را عینی شهید مزاری متوجه بود، ای را عینی خالقو متوجه بود، ای را عینی ابراهیم گوسوار دخل مسته متوجه بود، ای را شهید بلخی بزرگوار متوجه بود، دیگه افرادهای ملی متوجه بودن. و در مقابل چی اگر افرادها دیگه اقوام در اکثریت بودن، اینها همو اقتدار ملی خوره، اقتدار قومی خوره، همو اقدار انسانی را از کربلا گرفته اینها مقابله کردن. و تعجب جایش میه که از یک طرف امی روشن خیال ها یا امروزی که روشن فکرای ازمو اینها چی کار مونن؟ عزاداری را خلاف شی گپ میزنن، اینها امام حسین خلاف شی گپ میزنن، اینها خلاف مذهب ناله و فیغان شی بلند است، چرا گریه مونی، چرا اوه مونی، چرا ازی گوا مونی. لیکن در تناقض و در یک تضاد اینها گرفتار میشه وقتی که مجبور میشه در مسائل سیاسی اینها عالمی قهرمان های ملی را مانند شهید مزاری را، مانند خالقو را، مانند دیگه بزرگوارا را، اینها را میره در علم قهرمان کس نشو میده، زیر عکسی از اینها مسائل سیاسی خوره، مفادات شخصی خوره، مفادات قومی خوره، مفادات پارتی خوره، اینها پیش مونه. عزیزان من، برادران من، این را باید ما شما متوجه شونیم که ما برای از نه اعتراض میتنیم، اینها را ما گوشزد میتنیم و خود ما هم توجه کنیم که اگر اینها موگه که مذهب تشیع، مذهب مور چی فایده داده؟ کربلا مور چی فایده داده؟ تحریک عاشورا مور چی فایده داده؟ 14 سال بود تیر شد، مو امیر موگه که کربلا مور عزت داد، عزت. کربلا مو شما را وقار میده، کربلا مو شما را اقدار شجاعت را، عشق به یک دیگر را دزمو شما میده. لذا زنی من چون که روشن فکر افرادها میچارگو مجبوره یا کربلا را مان کنن یا حادثه عاشورا را باید مان کنن. اگر مان کد حادثه عاشورا را، واقعی عاشورا را، بس امو افکارهایشی، امو پولریزم دینیشی، امو سوالهایی که بریزنا ایجاد میشه اونجی نا دوچار مشکلات و در گلی بند گرفتار میشه. لذا اینا ناچار مجبورن از خاطر عقایدهای غلط خو، بنیادهای بی اساس خو، اساسهای بی بنیاد خو، اینها مای کربلا را قبول نداره و اشکالات و شبهات و بسیاری از دیگر سوالها و اعتراضات ایجاد میکنه. لذا عزیزان من، برادران من،
شما باید متوجه باشیم هم علما هم بزرگان هم اونایی که در فرنت لاین مذهب قرار دارن و سخنرانی مونن اونها مسائل معاشره خورا دقیق باید مد نظر داشته باشه معاشره خور توجه کنه که چی صورتحال در من معاشره از مو است و اطراف معاشره از ما درو چی گونه افراد درو زندگی مونه جوانهای از مو را کدام طرف مبر درو و یک ایدئال های کاذب برای نو نسل از مو درو جور مونن از من افرادهای خود خو و او قهرمان های ملی که از کربلا اینها سبق گرفتن ایثار را اونا از کربلا سبق گرفتن و واقعا نه فقط درس گرفتن همین قهرمان های ملی را که توخ کنی اینا قهرمان های ملی نامگن مو قهرمان های مذهبی اینا را مگیم مو طرفدار انسانی اینا را مگیم وقتی اینا را توخ مونه اینا نه فقط از کربلا درس گرفت بلکه در میدان عمل هم نشون دادن عزیزان من برادران من خود خورا نشان داد که مو در میدان عمل مانند حسین علیه السلام جان را به جانانم مو تسلیم میتنی و کدن اکثر شهید شدن و وقتی که شهید شدن وقتی که این نحوه افکار را اینا از کربلا گرفت امین مو اینا رو میگی که این قهرمان ها این هیروهای قوم این ستاره های قومی از مو عزیزان من برادران من اینها شما اینا حق ندارن شما اینا را ستاره بگین بنابر از او ایدئولوژی از خود خو بنابر از او ایدئولوژی پوک و پوچی از خود خو